همین داشتنتی که باشد فرزند هوایت مقصد با خود میگیرد وقتی داشتن نباشد در داخل اویلا همون رویه میگیرد مقصد هم چیکاری که اویلا تربیه و همون تلو میشه از مادرم حقارت میکنن از خواهرم حقارت میکنن حقارت بسیار داشتنامای بسیار بی‌زیب میکنن و در چنین مورد همین شخصا من میخواهم که با همین گوشهایم همون گوشه‌های با گوشم مونمو همون گرد و اطرافم تماما یگون چیز گوش نکنم آنها چه بگو آنها زندگی آنها با طور یعنی ایوزو پگا آنها یگان گذراندن یعنی مفکوره آنها یعنی در خودسال آنها یگان چی آموختگی نیستند که مثال داشتن در نظر بیاید یک گپ عادی است یک گپش مثل شوخ است بچه‌ها می‌کلم شوندن بچه‌های دهقانی محل نمی‌گن آیا گپ زنیم در خدا که در اون مشکل در ترلبوس در اتوبوس میگیره یک گپ میگیره جو گپ زدم تو فرزندی خطا گپ زدم تو فرزند مردم گپ شوری جوانی یگان از قهر و غضب از همین چیزا باید وادار میکند که با همین گپ‌های قبیح باید سر بکنید دست میزنند خواهری یا اپای یک از دیگر گپ‌های داشتنو میدهد بسیار وقت در این چیزا با طریق تلفنی به نظر رسیده میشود